سلام دوستای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در خدمتون هستم امروز با آموزش موتیف اسکلتی. من 2 تا موتیف درست کردم. یکیش این موتیف بزرگه هست، یکیش این موتیف کوچیکه هست. به خاطر اینکه این موتیف بزرگی یه ذره کار پیچیده تر هست و بیشتر طول میکشه، من اینو میذارم ویدیوی بعدی و همه رو توی ویدیو قرار نمیدم که گیج کننده باشه. الان آموزش موتیف کوچیکه اول رو با هم داریم که برای این اسکلت استفاده کردم. قلاب سایز 5 میلیمتر هستش. نخی هم که استفاده کردم یه نخ یه ذره از متوسط ضخیم‌تر، خیلی ضخیم نیست و خیلی هم نازک نیست. یه نخ خیلی نرم هستش، فقط مشکلش اینه که مو و اینا رو با خودش میگیره، ولی خب نرمیشو من خیلی دوست دارم. و شما میتونین از نخی که مناسب سایز قلاب 5 و یا 4 باشه، 4 نه 5 تا 5 و نیم باشه استفاده کنید و موتیف خودتون رو درست کنید. و اینکه شما حتی میتونین که نختونم اگه میخواین ظریف باشه. مثلا من یه دونه هم، حالا اینو در کار مخفی کنم نمای کار قشنگ‌تر کنم، من یه دونه هم با نخ ظریف درست کردم. این نخ رو بخواین جایگزین دقیق شبیه خودش در نظر بگیرین، نخ جیمز یارن آرت هستش. خب اینو هم با این در نظرش هست، یعنی شما میتونین با سایز ظریف هم درست کنید. برای این موتیفتون کوچیک‌تر در میاد و اگه بخواین باز میتونین رج دورش بزنین بزرگتر بشه، ولی هیچ مشکلی نداره، چون موتیفتون اگه کوچیک‌تر هم باشه شما باز میتونید شلوار رو درست کنین و من بهتون میگم که چطوری شلوار رو درست کنین که سایز موتیف این باشه یا این باشه. و اینو هم باز اگه نختون ظریف باشه میتونین یه رج دیگه هم دورش ببافین، دیگه بستگی به خودتون داره. ولی من خودم دارم با این میبافم. این نخی که ظریف نیسته، ضخیم هم نیسته، متوسط رو به بالا، یعنی از متوسط بیشتر هسته. و اول نخ سفید و یه دونه هم سفید. اسم برند این نخ هم فیلز لایک بوتا هستش و بلاین برند هستش. خب حالا بریم با هم دیگه کارو شروع کنیم. من رنگ نخ سفید رو وارد میکنم. اینو هم میذارم این گوشه که جلوی کار نباشه. یه دونه حلقه جادویی میزنیم. من حلقه جادویی رو به این صورت میزنم، قلاب میبرم زیر این نخو به صورت ضربدری قرار میدم، ضربدر رو پایین. شما هر جور که بلدین این حلقه جادوییتون رو بزنین. قلاب اینجا فرو میکنم، نخ میگیرم، از اینجا میارم بیرون، یه زنجیره میزنم. خب این فقط اینو به هم وصل کردم، زنجیره رو محکم کردم که این نخا به هم وصل بشن. خب حالا 3 تا زنجیره میزنم که حکم پای بلند اول رو داره و توی این خونه من 8 تای دیگه پایه بلند توی این حلقه جادویی میبافم. پای بلندم که نخ روی قلاب توی این حلقه فرو میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون، نخ رو قلاب از 2 تا از حلقه خارج میکنم، نخ رو قلاب از 2 تای بعدی. خب 8 تا پایه بلند توی این حلقه جادویی میبافم که با اون 3 تا زنجیره‌ای که اول رج بافتم میشه 9 تا. اینو حتما بشمارید که اندازه باشه که کارتون خراب نشه. 1 2 3 4 7 8 و اینم 9. خب این میشه کله این اسکلت، این کلش. حالا میخوام چشماشو ببافم. این نخو من خیلی جمع نکردم، اینقدر حفرهشو نگه داشتم. 6 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 و 6. توی این حلقه جادویی یه دونه پای بلند میبافم، 3 تا زنجیره میزنم و توی حلقه جادویی یه پای بلند میبافم، دوباره 6 تا زنجیره میزنم، 3 4 5 و 6. توی حلقه جادویی دیگه پای بلند نمیبافیم الان و دیگه این حلقه جادویی رو جمع میکنم و وصلش میکنم به زنجیره سوم. از اینجا من بشمارم میشه 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 میشه این 9. خب من همیشه برای این کارم رو بس کنم یه سایز قلاب ریستر کنارم هست که اذیت نکنم. خب تو زنجیره سوم قلاب فرو میکنم، نخ از اینجا میارم بیرون و نخ که آورم بیرون از تو این رد میکنم، میشه پای وصلمون. حالا یه زنجیره میزنم و الان میخوایم یه رج پای کوتاه دور تا دور کار بریم. همون 3 زنجیره تو همون زنجیره سوم که من الان پایه وصل انجام دادم توش یه دونه پای کوتاه میبافم. خب تا اینجا رو من با این انجام دادم. من قلاب فقط برای شروع رج تغییر میدم کار راحت باشه. خب توی این پای کوتاه میبافم توی همون
زنجیره سوم کار وصل رو انجام دادم. حالا رو سر هر کدوم از این پایه بلندای رج قبلیم یه دونه ما پایه کوتاه میبافیم. از اینجا بشمارم میشه 9 تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. درسته، چون 9 تا ما زده بودیم پایه بلند، الان میشه 9 تا. حالا توی این چشما ما 6 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 5 و اینم 6. حالا توی بینی، این بینی کار هست، ما پای وصل میزنیم به بینی، 2 تا زنجیره میزنیم. 1 2 زنجیره رو محکم نمیزنم، تقریبا شله، و پایه بلند، یه پایه بلند و 2 تا پایه بلند. 2 تا پایه بلند تو دماغش بافتم. حالا 2 تا زنجیره میزنم، میام دوباره داخل حفره دماغ و یه پایه وصل میزنم. الان روی چشمام، توی این چشما هم 6 تا پایه کوتاه میبافم. 2 3 4 5 و اینم 6. حالا میخوام پایه وصل بزنم به اولین پایه کوتاهی که من بافتم، ولی من پایه وصلم رو شل میزنم، به این دلیل که این پایه وصل وقتی میخوایم اینجا بافت انجام بدیم اینم جزء یه دونه پایه حساب میشه و توش بافت انجام میدیم. حالا پایه وصل زدم، یه دونه زنجیره میزنم و کارم رو قیچی میکنم. این نخواهم میگیرم، محکم میکنم به این صورت. حالا رنگ مشکی رو وارد میکنیم. یه دونه گره میزنم به همون صورتی که حلقه جادویی زدم. خب الان اینجایی که من پایه وصل انجام داده بودم، این پایه وصلمونه که در آخر میخوایم بافت انجام بدیم. این گره یعنی دقیقاً بعد از همون، یعنی میشه خونه ای توی همون پایه‌ای که من پایه وصل انجام دادم. قلابم رو فرو میکنم، نخم رو از رو قلاب میذارم، رو قلاب میارم بیرون و یه زنجیره رو شل میزنم. 2 زنجیره و 3 زنجیره. 3 تا زنجیره میزنم. 3 تا زنجیره شل زدم که بلندیش به اندازه پایه بلندم بشه. حالا یه پایه بلند دیگه این گوشه کارمون هست. توی همین پایه‌ای که الان 3 تا زنجیره زدم میزنم. 1 و 2. 2 تا زنجیره میزنم و توی همین پایه 2 تای دیگه پایه بلند میبافم. ما الان اینو میخوایم یه مربع ببافیم. این میشه گوشه اولیه مربع. خب الان تو پایه بعدی یه دونه پایه بلند، پایه بعدی یه دونه پایه متوسط و 2 تا پایه بعدی رو با هم یکی میکنیم به صورت پایه متوسط. اینو یکی میبافیم. نخ و قلاب تو پایه، ببخشید این پایه و این پایه، تو پایه بعدی فرو میکنیم، نخ میگیریم میاریم بیرون. 3 تا نخ قلابه، نخ میبریم، قلاب میبریم تو پایه بعدی، نخ میگیریم میاریم بیرون. 4 تا نخ رو میکشم، هم سطح این 3 تا میشه به این صورت. نخ میذارم رو قلاب، از تو این 4 تا خارج میکنم. این 2 تا رو یکی کردیم. الان یه دونه پایه متوسط میبافم، دوباره یه دونه پایه بلند میبافم. بعد از اینکه پایه بلند بافتم، توی پایه بعدی میخوام دوباره گوشه دوم مربع رو درست کنم. میشه یه پایه بلند، 2 پایه بلند، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند، همش توی همین پایه میزنیم. اینم میشه گوشه دوم مربع. الان تو پایه بعدی یه دونه پایه بلند میبافم به این صورت. الان 1 2 3 تا پایه بعدی رو 3 تا پایه متوسط میبافم. توی هر پایه یه دونه پایه متوسط میبافم به این صورت. دوباره یه دونه پایه بلند و گوشه سوم مربع. توی این پایه 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 2 تا هم پایه بلند
میبافیم. الان اینجا که دهنش هست دقیقا یه دونه ما الان هنوز باقی داریم. توی این هم یه دونه پایه بلند میبافیم. حالا برای این دهنش چونه اینجا ما 1 2 و 3 ما میایم توی پایه بلند اولی پایه کوتاه میبافم، تو پایه بعدی پایه کوتاه میبافم. اینجا 2 تا زنجیره زده بودیم، توی اون زنجیره دوباره پایه کوتاه میبافم. قلابمو تغییر میدم که راحت بره داخل اینو. خب یعنی شد توی این پایین چونه 3 تا پایه کوتاه بافتیم. دوباره از اینجا که بیایم پایین اینجا پایه بلند میبافم. الان گوشه 4 مربع میشه اینجا 2 تا پایه بلند، 1 2 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند من توی همین گوشه میبافم. خب الان من 1 2 3 تا پایه متوسط، یه دونه پایه بلند میبافم و 3 تا پایه متوسط تو 3 تا پایه بعدی، 1 2 و اینم 3. الان به آخر رج رسیدیم. یه دونه پایه وصل که گفتم شل ببافین اینجا برای ما باقی مونده که ما یه دونه پایه بلند اینجا میبافیم. ما یه دونه از تو کلش کم کردیم که دوتا رو یکی کردیم. اینجا پایه وصل رو بافتیم که این دونه اینجا جایگزین بشه که تعدادی که اینجا هست برابر بشن. حالا پایه وصل میزنم به زنجیره سوم به این صورت. حالا میخوام رج بعد رو ببافم. رج بعد خیلی آسونه. 3 تا زنجیره میزنم. 3 تا زنجیره حکم پایه بلنده، بالای دقیقاً این پایه رو داره. میرم پایه بعدیش پایه بلند میبافم. این رج ما روی هر پایه یه دونه پایه بلند میبافیم و توی فضای گوشه مربع همون شل میزنیم که شل هم که میخوایم بزنیم میشه 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره، 2 تا پایه بلند. خب رسیدم به گوشه مربع و 2 تا پایه بلند میبافم، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند. حالا میخوام اینجا رو ببافم. این پایه اولی حفرش بعضی وقتی ما اینجا میبافیم میره زیر اینو یکم میکشیم اینور و این حفره پیدا میشه. پایه اول رو میبافیم به این صورت. حالا تو پایه بعدی تو این پایه ها هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافم که بخوام از این گوشه مربع تا اون گوشه مربع برای این رج بگم که چند تا پایه بلند داریم. فکر کنم 9 تا. حالا میشمارم. آخرین پایه رو هم اینجا بافتم. الان باید برم تو فضای شل ببافم. خب میخوام بگم که از این پایه این دوتایی که تو این بافتیم قبول نیست. این پایه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا پایه بلند بین این دوتا شل هست. خب این شل هست. دوباره اینجا میخوام شل ببافم. این رج هر ضلع مربع 9 تا پایه بلند بینشون هست، بین این شل تا شل بعدی. خب الان دوباره 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره پایه بلند تو این شل قبلی گوشه مربع بافتم و پایه بلند اول که میخوام بزنم برای پایه اول حفرش اینجاست. دقیقاً توی این شله بعد این شله است. یه دونه نخ بینشون هست اینجا میبافمش. اینا هم دیگه توی هر کدوم از اینا هم یه دونه رو میبافیم دیگه تا آخر رج کار تکرار میشه. به فضای شل که میرسیم یه دونه شل میزنیم که 2 تا زنجیره، 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند هستش. خب دوباره فضای شل رسیدم و توی این شل من شل میبافم. دوباره این ضلع رو میخوام ببافم. پایه اولی رو حتما میبافیم و حتما هم اگه خواستیم مطمئن باشیم که کمتر نبافتیم هر ضلع از این شل تا شل بعدی رو بشماریم میشه 9 تا.
خب به گوشه سوم مربع رسیدم و الان توی این هم من باز شل میزنم. من دیگه اینجا رو چون تکرار هست یه ذره سرعتی میبافم که خیلی وقت ویدیو گرفته نشه. خب دوباره میرم توی اون پایه ها، پایه بلند میبافم. خب این رج که رج این گوشه که زل آخر هستش هم باز کار رو میشماریم که 9 تا بافته باشیم. روی هر کدوم از زلا یه دونه، رو هر کدوم از این پایه بلندا یه دونه پایه بلند میبافم. الان از این شلم دومیش اینجاست، میشه از اینجا تا اینجا میشمارم، میشه 1 2 3 4 5 6 7 8 9. باید 9 تا باشه. حالا پایه وصل میزنم به زنجیره سوم اینجا. خب رج سوم 1 2 و 3. حالا من رج سوم رو باید اینجا یه توضیح بدم برای کسایی که سایزشون بزرگتر هست. این توضیح رو حتما باید بدم که بدونن چقدر مثلا این کله چی میشه، این موتیف اسکلتشون رو باید دورش رو ببافن. این رج هم دقیقا شبیه رج قبل تکرار میشه، یعنی روی این روی این 3 تا زنجیره که زدم حکم پایه بلند روی این پایه رو داره. میرم رو پایه بعدی پایه بلند، پایه بعدی پایه بلند، پایه بعدی پایه بلند، تو فضای شل میبافم. 1 2 1 و 2. الان دوباره توی پایه ها این پایه اول فراموش نشه و اینا رو میبافم. و برای این رج آخر که هستم بخوام بهتون میگم پایه بین این شل، یعنی این شل میشه بعد از 2 تا پایه بلند که تو حفره زدیم و بعد از 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. این رج پایه های بین شل از این ور تا این ور، این ور تا این ور میشه 13 تا. این هم میتونیم بشماریم که تعدادش اشتباه نکنیم. خب این رج رو هم میبافیم به همین صورت. حالا برای سایزهای مختلف موتیفشون چقدر باید باشه، اینجا رو باید با خودکار ما محاسبه. خب ما موتیفی که میخوایم ببافیم، الان تیکه بالای موتیف هر کدوم از این مربعایی که الان دارم اینجا میذارم رو یه دونه موتیف اسکلت در نظر بگیرین. خب این شماره 1، بعد میشه 1 2 3 4 5 6 7 و 8. 8 تا موتیف اینجا در نظر بگیرین. 8 تا هم میذارم اینجا. اینا در نظر بگیرین موتیف هستن که مثلا به هم دیگه وصل شدن. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. خب ما برای این شلوار یه دونه هم اینجا اضافه میخوایم. حالا اینو کار نداریم چقدر میخوایم، تعدادش رو ما فقط میخوایم اندازه موتیف که بدونین هر موتیفتون چند سانتی متر با ببافین. خب دور باسن رو اندازه میگیریم. 90 میزنم. دور باسن که اندازه گرفتیم تقسیم بر 6 میکنم. هر چه عددی که به دست اومد، من اینو تقسیم بندی کردم، میشه 15 سانتی متر. این میشه اندازه موتیف من، یعنی بعد در حالت کشیده. حالا این موتیف من باشه. متر رو ببینم کجاست، حالا متر نمیبینم، اینو پیدا کردم. خب 15 سانتی متر میشه اینجا. این موتیف منه. من موتیفمو میکشم به این صورت و این خیلی زیادم نمیکشیم، ولی خب تقریبا این نه خیلی کش میاد و به خاطر همین من اینقدر میکشم. این موتیف من در حالت کشیده است و الان کافی هست برای من، یعنی الان اندازه موتیف من شد این میشه این. اگه اندازه موتیف شما تقسیم به 6 مثلا بیشتر شد، باید رج بیشتر ببافیم. ولی یه مدل دیگه هم هست برای سایز بزرگتر. اگه سایزتون مثلا دور باسن 120 باشه، 120 رو ما بخوایم تقسیم به 6 کنیم خیلی در میاد. میشه 2 6 تا 12 تا میشه 20 تا. یعنی اینو بخوای 20 سانتی متر کنی، فکر کنم 2 رج دیگه با ببافی و این دیگه اصلا به چش نمیاد.
برای کسایی که دور باستنشون بزرگتر هسته، اگه تقسیم به چی کنم میشه 20 سانتی متر. اونا میان یه مدل دیگه موتیفا رو کنار هم میذارن، مدلی که الان بهتون میگم. 4 هیچ فرقی هم نمیکنه بچه‌ها، فقط این تعداد موتیفامون بیشتر میشه و موتیفمون سایزش همون اندازه دیگه، کله خیلی کوچیک نمیشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. برای کسایی که سایز دور باستنشون بزرگتر هست 1 2 3 4 5 6 اینجوری موتیفا کنار هم قرار میگیره. 2 تا از اینا نیاز داریم. و برای تقسیم بندی میان دور باستن رو تقسیم به 8 میکنن. اینجا 4 تا موتیف و 4 تا این ور هست، 4 تا این ور میشه دور باستن میشه 1/8 میشه 120 تقسیم بر 8. 2 8 تا 1 8 تا 8 تا 40 تا دیگه 5 تا میشه 15. الان برای کسی که مثلا دور باستن 120 هست که اگه تقسیم به 6 بشه میشه 20 تا و این کله اصلا دیگه دیده نمیشه، میاد تقسیم بندیشو تقسیم به 8 میکنه و چینش موتیف هم متفاوت قرار میگیره. حالا این من الان اینجا فقط برای اینکه اندازه موتیف رو به دست بیارین اینا رو کشیدم. تو ویدیوی بعدی که میخوایم شلوار درست کنیم همه رو بیشتر توضیح میدم. اینجا اینا رو کشیدم فقط بهتون بگم که اندازه موتیفتون رو چطوری به دست بیارین. خیلی خب دوستان، اینم از این. حالا من ویدیوی بعدی رو میذارم، آموزش اون یکی اسکلت رو براتون میذارم. بعد تعدادی که باید ببافین رو با توجه به چینش متفاوت هست. فعلا تعداد رو حداقل 40 تا رو دیگه با بافته باشین تا اونو ببافین. منم کارو بافتم میام توضیحات رو بهتون میدم. خیلی ممنونم ازتون. خداحافظ.